من سروش اوسیوندم و میخوام امروز به عنوان مدیر صرافی سروش اکس یه قولی بهتون بدم. میخوام بهتون قول بدم که اگر نکاتی که تو این ویدیو بهتون یاد میدم رو با دقت گوش کنید، تمرینش کنید، درکش کنید و تو ترید هاتون واقعا عملیش کنید، دیگه لیکوید نخواهید شد. من به عنوان مدیر یک صرافی کریپتویی دارم اینو بهتون میگم که صرافی سروش اکس به هیچ عنوان از لیکوید شدن های شما سودی نمیبره، برخلاف خیلی از صرافی‌های دیگه که اصلا از خداشونه که شما لیکوید بشید. ولی صرافی سروش اکس به هیچ عنوان یک قرون هم نفعی از لیکوید شدن های شما نمیبره. به همین دلیله که سالها دارم این اصول مدیریت ریسک رو همیشه تو تلگرام، تو استوریام، تو یوتیوب و هر جایی که ردی از من هست راجبش صحبت میکنم. و امروز تو این قسمت به صورت تخصصی میخوام مدیریت ریسک رو بهتون آموزش بدم، مخصوصا تو فیوچرز. بزن بریم این قسمت رو با دقت ببینیم. درود به همه بچه‌های کامیونیتی سروش. من اومدم با یه ویدیو پولساز دیگه به قسمت چهارم، بخش دوم آموزش ترید از 0 تا 100 ویژه سال 2025 خوش اومدید. اگه قسمت قبلی رو ندیدید، برای وقتتون ارزش قائل باشید و حرفه‌ای و با حوصله برید بشینید قسمت‌های قبلی رو با دقت ببینید تا برسید به اینجا، مخصوصا بخش مدیریت سرمایه و روانشناسیش. توی این قسمت مدیریت ریسک به صورت حرفه‌ای و پوزیشن منیجمنت و سیگنال خوانی رو یاد میگیرید و بهتون قول میدم، دوباره تکرار میکنم، بهتون قول میدم بعد از این قسمت اگر اصولش رو رعایت کنید شما دیگه لیکوید نمیشید و میفهمید که چقدر تا الان داشتید اشتباه میکردید. ولی یه دینی گردنتونه، اینکه این ویدیو رو و این دوره رو با دوستاتون به اشتراک بذارید تا همه بتونن از این مطالب رایگان آموزش استفاده کنن و اکوسیستممون روز به روز بزرگتر بشه. بدون معطلی بزن بریم این قسمت رو شروع کنیم. خب بچه‌ها، مدیریت ریسک بسیار بسیار مفهوم مهمیه و مثل اینه که شما اگر رعایتش نکنی مثل اینه که سوار این ماشین بخوای بشی که ترمز نداره. در این حد مهمه و هیچ کدوم از شما تعجب میکنم چرا رعایتش نمیکنید. مدیریت ریسک اگر رعایت نشه امکان نداره بتونی توی بازار دووم بیاری و خیلی از شما توی یکی دو تا پوزیشن اول، معامله اول نابود میشید، لیکوید میشید و هی دوباره پول تزریق میکنید نابود میشه. خیلی دیگه سمج و پرو باشید، هی پول تزریق میکنید دوباره نابود میشید. آقا یه بار بیایم اصول رو رعایت کن ببین چه حالی میده، ببین درسته یا نه اصلا. پس برای مدیریت ریسک باید قبل از باز کردن هر معامله شما بدونی چقدر میخوای ریسک کنی و چقدر باید مارجین ببری تو اون معامله، یعنی چند دلار ببری تو اون معامله. مثال میزنم، فرض میگیریم 100 دلار موجودیه، ولت فیوچرز همه. اگه میخوای بدونید چطوری مدیریت سرمایه فیوچرز رو انجام بدی، قسمت دوم ببین که اونجا گفتم مدیریت سرمایه اسپات چطوره، فیوچرز چطوره، چقدر نقد نگه داریم، چقدر بلند مدت فیوچرز کار کنیم، چقدر اسکالپ کنیم، همینا رو گفتم و خیلی کمک میکنه که بتونی ولت و نقدینگی تو مدیریت کنی. اون استپ قبل از این ویدیوه، باید اون رو اول یاد بگیری بعد بیای برسی به اینجا. پس برو ببینش اگه ندیدی، تو پلیلیست همین آموزش تو یوتیوب هست، تو کانال هست. وقتی که مدیریت سرمایه کردی، مثلا من الان 100 دلار تو ولت فیوچرز هم دارم، تو این آموزشه با 100 دلار شروع کردم دیگه، 100 دلار دارم. من میخوام روی هر معامله‌ام 1% ریسک کنم، بیشتر نه، 1%. تو این آموزش من ریسکام 1%. حالا یکی میگه من سرمایه‌ام خیلی کمه میخوام یه ذره ریسک ببرم بالا، 2%. دیگه نهایتا 2%. بیشتر از 2% ریسک منطقی نیست رو هر معامله. حالا من 1%ام. یعنی چی 1%؟ یعنی من اگر استاپم تو هر معامله بخوره فقط $1 از اون 100 دلارمو ضرر میدم، فقط 1% از بالانسمو که 100 دلاره ضرر میدم میام بیرون. اینجوری میتونم 100 تا معامله ضررده پشت هم کنم. یعنی پشت سر هم 100 تا معامله ضررده اگر بکنم تازه کل 100 دلارم از دست میدم و لیکوید میشم. ولی اشتباهی که شما میکنید چیه؟ بدون ترمز سوار ماشینی میشید که هیچ ترمزی نداره و میرید تو دره، تو یه معامله کل پولتون میپره. خیلی زرنگ باشید 4-5 تا معامله میکنی ولی حداقل نصف پولتون میپره. یا خیلیاتون زرنگین کلی سود میکنید بعد توی معامله کل سود رو از دست میدید. آقا یک بار
برای همیشه این اصول رو رعایت کنید و ادامه بدید و ببینید اصلا چه حالی میده. ببینید چه تجربه‌ای بشه. تو وقتی 100 تا معامله توی ولت مثلا $1000 یا $100 انجام میدی، تجربیاتی به دست میاری که صدها $1000 برات ارزش داره. پس شروع کن به کسب تجربه. قدم اول همین مدیریت ریسکه. ریسک هم میشه 1% بالانسم. من توی این آموزش 1% ام. بالانسم $100، 1% میشه $1. میشه 1/100 ضرب در $100 1% $100 میشه $1. پس من رو هر معامله $1 ریسک میکنم. استاپ لاس یه معامله ای فرض میگیریم منفی 2%، یعنی اگر قیمت منفی 2% بشه بیاد پایین، مثلا این معامله لانگ، اگه قیمت منفی 2% بشه من حد ضررم میرسم به نقطه استاپ لاسم و از معامله خارج میشم. حد ضررم اصطلاحاً فعال میشه. حالا اینجا من اهرمم دارم دیگه، مثلا با اهرم 10x وارد این معامله شدم، پس استاپ لاسم میشه 20%، چون منفی 2% ضرب در 10 میشه منفی 20%. پس حد ضررم 20%. حالا چقدر باید ببرم؟ سوال مهم اینجاست. پوزیشن سایز من یا مارجین من چقدر باشه؟ چند دلار باید وارد این معامله بکنم که اگر استاپ لاس 20%ش فعال شد من فقط همون 1% ریسک کنم، یعنی $1 از موجودی ضرر بدم و این معامله بسته شه. میذارمش تو فرمول، میگم ریسک یعنی $1 تقسیم بر استاپ لاس ضرب در 100 یا همون درصد استاپ لاس. بریم رو موبایل بهتون نشون بدم. خب بچه‌ها، من $1 ریسکم بود تقسیم بر 20% یا همون 20%. ببینید 20% اینجوری بعضی ریاضیشون یه ذره ضعیفه. 20 تقسیم بر 100 میشه چند؟ 20 یا 2 دهم. اوکی؟ پس $1 رو تقسیم بر چی میکنم؟ تقسیم بر استاپ لاس هم میکنم، یعنی همون 2 دهم یا 20 فرقی نداره. میشه چقدر؟ $5. پوزیشن سایز من میشود $5. یعنی من توی معامله ای که استاپ لاسش منفی 20% باید $5 وارد بشم که اگر استاپ بخوره من همون $1 ضرر بدم بیام بیرون. اینجوری میتونم 100 تا از این معامله ها باز کنم، 100 تاش هم استاپ بخوره، تازه بعضی 100 تا معامله ضرر میدم. ببینید چقدر دارم اینو تکرار میکنم. خیلی مفهوم مهمیه. پس شما خیلی پیچیده‌اش نکن. هر موقع خواستی پوزیشنی باز کنی، سری 1% بالانست رو حساب میکنی. مثلا بالانست شده اصلا سود کردی $100 شده $150. اوکی؟ میای ضرب در 1/100 میکنی یا همون 1% میکنی، میشه چقدر؟ $1.5. ریسکت میشه $1.5. 1% از $150 میخوای روی معامله ریسک کنی. یه معامله هست اصلا با اهرم 50 میخوای بری مثلا، یا با اهرم چه میدونم 20 میخوای بری، حد ضررت شده $50 اصلا. اوکی؟ میای چیکار میکنی؟ $1.5 رو تقسیم بر 50% میکنی، میشه $3 میبری توی معامله که اگر استاپش بخوره تو همون $1.5 یا 1% سرمایه‌ت رو ضرر میدی، میای بیرون. پس همین جوری برای باز کردن هر معامله چیکار میکنی؟ هی مدیریت پوزیشن میکنی، پوزیشن سایز یا مارجین محاسبه میکنی. یه ضرب و تقسیم ساده است، ریسک تقسیم بر حد ضرر، به همین سادگی. حالا بریم تو قسمت بعدی، تو بخش بعدی بهتون نشون بدم یه سیگنال واقعی رو بیاریم تو سروش اکس. کلی هم تریدر خوب تو سروش اکس هست، سیگنال خوب میدن. شما فقط باید یاد بگیرید، با 1-2 تاشون عادت کنید، همین سیستم مدیریت ریسک رو پیاده سازی کنید، همین با سیگنالاشون ترید کنید. این کاری که میکنید دیگه خود به خود شما میافتید رو غلطک. و اینا تریدرایی که اکتیون و خوبن و سیگنال رایگان با ارزش ترین دیتای مارکت رو دارن در اختیارتون میذارن. خیلی هم دمشون گرمه، خیلی هم زحمت میکشن. پس هم حمایتشون کنید وقتی سیگنالشون رو میگیرید، هم شما دیگه وقتی مدیریت ریسک میکنی، وقتی استاپت میخوره یقه اون بنده خدا رو نمیگیری. مدیریت ریسک داری، میتونی توی ماه باهاش 100 تا معامله انجام بدی، حالا مثلا نصف اصلا سیگنالاش هم استاپ بخوره، بازم تو میتونی با این روش مثبت باشی، چون تو هر معامله داری فقط 1% سرمایه‌ات رو تو فیوچرز ریسک میکنی. بریم سراغ سیگنال خوانی. خب بچه‌ها، من وارد بخش اکسپلور که بشم، کلی سیگنال روزانه میاد. تریدرهای خوبی هم هستن، تریدرهای آماتور میذارن، تریدرهای حرفه‌ای هم میذارن و شما باید
سیگنال ها رو بررسی کنیم. مثلا امروز ببینید چه سودای همه بالای 100% گرفتن ولی ضرر هم دارن. حالا چطور تریدرهای خوب رو پیدا کنیم یا اصلا چطور اینجا سرچ کنیم؟ شما میتونی هر ارزی رو سرچ کنی یا اسم اون تریدر رو اگر میتونی سرچ کنی، یا مثلا نوع سیگنال، فیوچرز، اسپات، لانگ، شورت، اکتیو، سیگنال هایی که اکتیو هستن یعنی بازن، سیگنال هایی که کلوز شدن، اونهایی که دیگه بسته شدن رو ببینی اینا مثلا بسته شدن با سود با زیان. اوکی، و میتونی فیلتر کنی. خلاصه حالا کاری نداریم، شما نمیدونی اصلا با کی باید ترید کنی. پیشنهاد من اینه که اولا از تریدرهای اینجا که محتوای آموزشی میذارن و کلی تحلیل و سیگنال میذارن، خبر میذارن، حمایتشون کنید، لایک کنید، براشون کامنت بذارید، اینا انرژی بگیرن، چون واقعا دارن زحمت میکشن و خداییش دارن به خیلی خیر میرسونن. پس حمایتشون کنید. حالا تو پیج سروش X اگر برید، این پیج رسمی سروش X مال خود صرافی سروش X، معمولا هر هفته تریدرهای برتر و سیگنال‌های برتر رو میاد معرفی میکنه. مثلا تریدرهای برتر اینا سیگنال‌های برترن، تریدرهای برتر این هفته اینان. مثلا اگر بریم توی پیج یکشون، مثلا همون کریپتو، این پیجشه، پستاش هست، تحلیلاش هست، سیگنالاش هست و پی&ال آنالیزش هم هست. من فوری بهتون آموزش بدم که چطور اصلا اینو بخونید. ببینید حالا زبان فارسی اپ هم هست، میتونید فارسی بخونید. هوش مصنوعی ما میاد اینا رو رصد میکنه، امتیاز میده. ایکس اسکورش 85 از 100 بوده که بالاست و خوبه توی هفته، ولی فقط هفته ملاک نیست، 30 روزه و 90 روزه طرف هم برید ببینید، 30 روزه هم ببینید خوبه. 7 تا سیگنال داده تو این هفته، 39% مثبت بوده ولی اصلا پی&ال ملاک نیست، یعنی سودی که کرده. وین ریتش که مهمه 100% بوده، یعنی از 7 تا سیگنالش هر هفته رو با سود بسته. درادانش 9% بوده، خیلی فاکتور مهمیه، یعنی کل ضرری که سیگنالاش تحمل کردن این هفته سیگنالش 9% بوده. بعضی اصلا 50% درادان، 100%، 200% هم درادان میخوان. اصلا سمت اونا من خودم نمیرم و همیشه بهشون میگم سعی کنید روی این کار کنید که آمارتون درست بشه. اصلا درادان ما بالای مثلا یه عددهای وحشتناک نباید ببینیم. اوورترید نظم تریدش رو نشون میده که خوبه، هرچی پایین تر باشه بهتره. نشون میده که ایشون توی رنج خاص داره ترید میکنه، مثلا روزی 1-2 تا معامله رو منظم داره هر هفته انجام میده و ریسکش خیلی مهمه، 10% بوده، بازم خوبه، پایینه نسبتا. اوریج آر یعنی نسبت ریسک به ریوارد، ریسک و ریوارد ریشیو دیگه، ریسک به ریوارد ریشیو یا آر یعنی مثلا شما یک معامله ای داری که حد ضررش اگه بخوره $10 ضرر میدی، تارگت یکش اگر بخوره $30 سود میده. خب این آرش 3، چون ریواردش یا سودی که میده 3 برابر نسبت به اون ضرریه که احتمال داره بده. پس هرچی آر سیگنال ها بهتر باشه و این آر عملی بشه اصطلاحاً، برای امتیاز تریدر فوق‌العاده بالاست و اون تریدر اعتمادش سیستم بهش بیشتر اعتماد میکنه و هوش مصنوعی ما امتیاز بهتری بهش میده. سایکو ریت که برآیندی از درادان و ریسک و اوور ترید و آر، سایکو ریت 8 از 10 که خیلی رقم خوبیه، یعنی امتیاز خوبیه. یعنی این تریدر از لحاظ روانی توی حالت نرمالی قرار داره، ریسکای عجیب غریب نمیکنه، نمیدونم تو ضررهای عجیب غریب خودشو نمیندازه، خوبه، نرماله، میشه باش ترید کرد. بریم سیگنالاش رو ببینیم. سیگنال خانی هم اینجوریه بچه‌ها. سیگنال یه نقطه آبی بغل، یه نقطه های بغلشون، نقطه آبی یعنی پوزیشن هنوز بازه. بریم توی پوزیشن ببینید این پوزیشنه، وضعیتش، استاتوسش، یعنی هنوز بازه. نقطه سبز یا فول تارگت شده و اتومات بسته شده یا تارگتش خورده ولی هنوز بازه، که این پوزیشن میبینید فول تارگت شده و اتومات بسته شده، تمام تارگت هاش تارگت 1 و 2 و 3 خورده. بریم سراغ نقطه نارنجی. نقطه نارنجی یعنی تریدر دستی پوزیشن رو بسته و وقتی شما مثلا تریدر مورد علاقت رو فالو میکنی، این تغییراتی که میده رو پوزیشن یا خود پوزیشن، خود سیگنال اتومات بسته میشه یا تیپیش میخوره یا اینا، برات ناتیفیکیشنش میاد. پس حتما فالو کنید و ناتیف رو فعال کنید. پس این سیگنال دستی کلوز شده، ببینید پوزیشن کلوز توسط تریدر کلوز شده. اینا هم که استاپش خورده قرمزا و اینجوری میتونید سیگنال ها رو
با یه نگاه اولی بفهمیم تو چه وضعیه. حالا بریم این سیگنال پول رو ببینیم. مثلا شاید رو همین تستی یه پوزیشن باز کردیم. این سیگنال پول توی سیگنال خوانی دقت کنید. این یه سیگناله. این بالا که پیرش رو نشون داده لانگ 5x و این شات سودشه. بزنیم روش، اینجا شات سودش باز میشه. اینجا یه مینی چارت داره که تایم فریم داره، میتونید تایم فریم رو عوض کنید، مثلا ببینید کل تارگت و تیپی چیزشو، اینتریاشو و اسلشو. و اینجا جنرال اینفو داره، یه استاتوس داره، دیت و تایم دقیق با ساعت و ثانیه داره، یوزرشو داره که از پروفایلش اومدیم اینجا و اینجا هم باز میره تو پروفایلش اگه بزنید روش. پروفیت ریپورت داره که ببخشید پروفیت ریپورت داره که سیگنال 9% الان تو سود. مکس پروفیت یعنی کل سودی که سیگنال یه موقع دیدی هست پوزیشن میره تو سود و بعد برمیگرده نمیبندیش، این همونه. تا 13% رفته تو سود و برگشته، فعلا 9%. اوکی، فعلا تارگت های بالاتر داره. درادان کل ضرریه که رفته تحمل کرده و برگشته، 13% منفی خورده. ریسک منیجمنت بخش مهم یه سیگنال. فیوچرز لورجش 5x، آربارش 5، ریسکش 10%، مارجینش 1%. حالا خودش پیشنهاد داده 1% موجودی تو ببر، ولی ما میخوایم با اون فرموله پوزیشن سایز محاسبه کنیم برای هر سیگنال. و استاپ لاسش هم که عددیه که 21.5 گفته اینجا حد ضرره، از اینجا خروج کن. 3 تا اینتری داره که 2 تاش خورده با تاریخ و ساعت و ثانیه مشخصه، تیک خورده، زمان دقیق چارت. این سیگنال ها اتومات و لایوه، مثل پوزیشن فیوچرز بازه. و تارگتاش هم هست که هنوز تارگتی نخورده، یعنی با اینکه 9% تو سوده ولی تا تارگت یکش فاصله داره یه کمک. خب بچه بریم یه پوزیشن واقعی باز کنیم، یه سیگنال رو بخونیم، توی فیوچر ستاپش کنیم، پوزیشن سایز محاسبه کنیم، TPSL ست کنیم و تمام. میریم تو بخش اکسپلور. اینجا مثلا فیوچرز رو فیلتر میکنم، حالا لانگ و شورت و فیلترهای دیگه هم هست. بریم ببینیم این نقطه زردا گفتم پوزیشن هایی که هنوز باز نشدن، یعنی میشه یه جورایی بهشون ورود کرد، منتظرن تا به نقطه ورود برسن. این سیگنال ها اتوماتن دیگه. حالا میتونیم اون ارز مورد نظر رو مثلا سرچ کنیم، مثلا M. ببینیم چه اینا یه پوزیشن M هست، 8 ساعت پیش اومده و منتظر نقطه ورود توسط امیر حسین منتشر شده. تریدر بعدی هم نیست، یه ذره پر ریسک بوده این هفته، ولی در کل ببینید توی ماه 161% منفی درادان کلیش بوده، ولی 1035% PNLش بوده، 87 سیگنال داده. وین ریتش یه ذره پایین بوده، 40%. و متریک های دیگهش آربارش 2، سایکو ریتش یه ذره پایین. در کل تریدریه که بد نیست. سیگنالاش هم یه نگاه بندازیم. آره دیگه پر ریسکه ولی سوداش هم خوبه، حالا ضرر هم داره دیگه. باید ریسک رو بچه‌ها رعایت کنیم، هیچ اهمیتی برامون نداره. ما می‌خوایم رو هر معامله $1 ریسک کنیم، یعنی 1%. میتونیم مثلا 10 تا معامله با این آقا تست کنیم ببینیم چی کار است، 10% هم ضرر میدیم. بالاخره میفهمیم این کاره هست یا نه، ولی با کل پولمون ریسک نمی کنیم. خلاصه برگردیم به سیگنال. این سیگنالشه و منتظر نقطه ورود، این آبی نقطه ورودشه، منتظر بیاد این بالا اینو ریتست کنه و از اینجا برگرده، تیپی 1 رو بزنه، تیپی 2 رو بزنه، تیپی 3 رو بزنه. سیگنال شورته با اهرم 20x. خب بریم مشخصات سیگنال. فیوچرز 20x، آربارش 2.8، ریسکش یه ذره بالاست 40%، مارجینش 1% خودش گفته، ولی ما میخوایم پوزیشن سایز محاسبه کنیم، کاری به مارجینش نداریم. خودمون مارجین رو بر اساس استراتژی خودمون محاسبه میکنیم. استاپ لاسش 35.59، اون عدد استاپ لاسشه، قیمتی که قیمت خروج با ضرره و میشه منفی 44%، یعنی با اهرم 20 اگه این استاپ بخوره منفی 44% ضرر میده. اینتری 1 فقط یه اینتری داره 34.81 و تارگتاش هم هست. حالا من میخوام رو اینتری 1 دقیقاً پوزیشن سایز محاسبه کنم، یه اوردر بکارم، TPSL هم ست کنم و بخوابم. بریم ببینیم چیکار باید بکنیم. ببین اولا که گفتم پوزیشن سایز اینجوریه، ما $100 داریم توی الان ولت فیوچرز، میخوایم 1% ریسک کنیم. 1% یعنی چی؟ یعنی 1 صدم دیگه، 1 تقسیم بر 100 میشه 1 صدم. پس ما $100 داریم موجودی فیوچرزمونه، ضرب در 1 صدم میکنیم.
میشه $1. ما رو هر معامله $1 میخوایم ریسک کنیم. حالا پوزیشن ساز میشه ریسک تقسیم بر استاپ لاس. استاپ لاس سیگنال چقدر بود؟ استاپ لاسش 44.81 بود. ریسک تقسیم بر 44.81 صدم دیگه به درصد میشه چقدر؟ میشه $2.2. ما باید انقدر ببریم توی معامله که اگر استاپش خورد فقط همون $1 رو ضرر بدیم بیایم بیرون. خب پس از بالا شروع میکنیم. اولا پوزیشن شورت میخوایم بگیریم. اهراممون که رو 20 اوکیه. قیمت اینتریمون چند بود؟ 34.81 بود. درسته. اینجا بچه کوانتیتی رو اگه میخواید با این اسلایدره چیز کنید، اینجوری بکشید که اینجوری درصدی میاره و بر اساس تعداد اون کوینه. ولی اینجا روی این فلش که بزنی من روی کاست میذارمش، یعنی کاست USDT، که بتونم اون $2 که میخوام وارد معامله کنم و دستی تایپ کنم. اینجا میزنم آقا مارجین معامله‌ام چقدر باشه؟ مارجینم $2 باشه. $2. اوکی. و اینجا TPSL ست میکنم. این تیکو میزنم و میرم توی بخش دوباره دیتیل سیگنال. SL هم 3559. TP یکم میخوام بچه ها خروج بزنم. حالا اگر شما مثلا 3-4 تا TP داریم و میخوای 3-4 با توی 3-4 نوبت خروج بزنی، یه تکنیکی هست به اسم اسکیل این و اسکیل اوت که توی بخش بعدی توی قسمت کلا 5 میخوام راجبش صحبت کنم، یعنی ورود پله‌ای به فیوچرز و خروج پله‌ای، که میخوام مفصل راجبش صحبت کنم و بهتون یاد بدم. برای پوزیشنایی مثل این که چند تا تارگت داره من خروج پله‌ای میزنم. برای پوزیشنی که مثلا چند تا اینتری داره، مثلا ممکنه 2 تا اینتری داشته باشه، ورود پله‌ای میتونم بزنم. پس از این تکنیک استفاده میکنم. مثلا حالا بذارید من عملی اینو بعدن یادتون میدم، فعلا شلوغش نکنیم. خب روی تارگت 1 چون خیلی مارجینام کمه و ریسک کمم میخوام کنم و زود پولو آزاد کنم، روی تارگت 1 میام خروج میزنم 34.11. پوزیشن شورت دیگه. 34.81 ورودمه. هر چقدر بریزه به سمت پایین سود میکنم. پس 34.11 تارگتمه که اینجا هم خودش داره محاسبه میکنه. حدوداً 42% رو پوزیشن شورت سود 40% رو پوزیشن شورت سود میکنم و تی پی هم میشه 35.50. ببخشید استاپ لاس هم میشه 35.59. اینا دیگه این استاپ لاس همه، اینم که تی پی مه. خب پوزیشن از نوع شورت، بریم اوپن شورت رو کلیک کنیم. اینجا میگه شما چون داری تی پی اس ال پریست، یعنی زودتر از موعد قبل از اینکه پوزیشن باز بشه داری TPSL ست میکنی، در صورتی که بازار نوسانات ناگهانی داشته باشه، برای مدیریت ریسک خود صرافی ممکنه این TPSL ها رو ریموو کنه، یعنی ممکنه این اوردرها کنسل شوند. برای اینکه شما بخوای در واقع مطمئن باشی وقتی پوزیشن باز شد میتونی دیگه، وقتی باز شد که دیگه کنسل نمیشه، ولی وقتی باز شد میتونی دستی دوباره بری TPSL ها تو چک کنی یا ست کنی برای اینکه مطمئن باشی. این یه الگوریتم تدافعی برای مدیریت ریسک، یعنی اصلا باگ یا خطا نیست، اصلا یه قانونه. خب این کانفرم رو میزنیم و ستاپ میکنیم. یه اوردر ثبت شد. این میشه اوردر من که با همون مدیریت ریسکی که میخوام ستاپش کنم و من میتونم راحت بخوابم، مثلا کاری دیگه با این نداشته باشم، یا استاپش میخوره یا تیپیش. اینجوری میتونم با خیال راحت بدون احساس ترید کنم. بریم TPSL رو ببینیم. ببینید اگر تیپیش بخوره من 79.80 سنت تقریبا $1 سود میکنم، میشه 40%. چون کل موجودی که بردم تو این در واقع پوزیشن چقدره؟ کلش $2. اگرم استاپ هم بخوره، اینجا رو دقت کنید، اگر استاپ هم بخوره 44% منفی میخورم. دقیقاً چیزی که تو سیگنال میبینیم 44%. میبینید؟ چرا؟ چون که دقیق داره محاسبه انجام میشه، ولی 88 سنت ضرر میدم نه $1. یه ذره کمتر شد. چرا؟ چون من مارجینی که محاسبه کردم 2.2 بود، ولی اینجا $2 وارد کردم. متوجه هستید؟ پس اینجوری ستاپش میکنم و خلاص. این پنجره حالا فقط برای اینکه ببینید زدم، میبندمش. این پوزیشن الان ستاپ شده. اگر بیاد برسه نقطه ورود بده اتومات باز میشه. اگر که
استاپش بخوره اتومات بسته میشه با ضرر، اگر تارگتش بخوره اتومات بسته میشه با سود. اینجوری میتونید از سیگنال ها استفاده کنید و ستاپشون کنید. در ورژن های بعدی یه قابلیتی میاد، یه دکمه که دیگه نمیخواد انقدر کار انجام بدی، اون دکمه رو میزنی سیگنال خودش اتومات ستاپ میشه، مدیریت ریسکش فعال میشه، پوزیشن سایز محاسبه میکنی، ریسکش هم خودت تعیین میکنی، میگی مثلا با 2% برام بازش کن. این قابلیت اتومات اضافه میشه و شما راحت میشی. ولی فعلا برای اینکه دستی اصلا یاد بگیری، اصلا حالا پلتفرم ما این قابلیت رو داره، تو پلتفرم دیگه ای داری ترید میکنی، برای اینکه یاد بگیری اینجوری باید مدیریت ریسک کنی. امیدوارم که این قسمت به دردتون خورده باشه. هر سوالی دارید حتما بپرسید، سعی میکنم کامنت های این قسمت رو خیلی زود به زود پاسخ بدم چون خیلی قسمت مهمیه. لطفا با دقت ببینیدش و برای دوستاتون ارسالش کنید. دمتون گرم، پرسود و موفق باشید.